سلام دخترا، چطوری؟ من اومدم این بار با هندونه یلدایی. این دیگه واقعا هندونه است. آره ببینید چقدر خوشگله، چقدر خوش رنگه. هندونه قرمز تو این فصل. بریم با هم ببافیمش. فوق‌العاده کاربردی، 2 لایه بافته میشه. 2 لایه یک سره بافته میشه. آره اینطوری بگم، یک سره است، نه اینکه 2 تا ببافیم و به هم وصل کنیم، نه، یک سره از این قسمت شروع میشه، از این قسمت تموم میشه. خیلی باحال بافتش. برای بافتای دیگه هم میتونید حالا استفاده کنید. بافت 2 لایه و کاربردی. بزن بریم ببافیم. مرسی که مثل همیشه با لایک و کامنتاتون همراهی میکنید. ما باید با هم این دایره رو ببافیم. خب به این خاطر که رنگ قرمزه و کانوای سوزنی هم برق میزنه تو فیلم خوب دیده نمیشه، من با یه کلافه ساده که نخ ایرانی هستش براتون میبافم. خب ولی بعد شما بدونید دیگه باید با کانوای سوزنی، این مارک روز هستش، و من با قلاب شماره 3 میبافم. میتونید با 2.5 هم ببافید. حالا نگاه کنید که به دست شما چطوره. شاید با 2.5 ببافید بافتتون خوب باشه، شاید نه. ببینید که مثلا دایره داره جمع میشه، این یعنی این که سفته، بافتتون سفته، دست بافتتون سفته و باید قلاب بزرگتر بردارید. اینو امتحان کنید. اینم شمارش هستش 3 میلیمتر. این شماره طولیه. خب پس میریم از ابتدا با یه رنگ ساده، کانوای ساده، من بافت رو براتون میبافم. روی اون بافت میبینیم که تغییر رنگ به چه صورت. با حلقه جادویی بافتمون رو شروع نمی کنیم چون اسکاجه و باز میشه. یک گره اولیه به این صورت روی نخ میزنیم و حالا 4 تا زنجیر. 2 3 4 روی اولی وارد میشیم. 2 تا حلقه نخ داریم، یه نخ میگیریم، از این 2 تا بیرون میکشیم که این میشه بست کارمون و این حلقه شکل میگیره که میخوایم داخلش ببافیم. 3 تا زنجیره. اولین پایه بلند، نخ میگیریم، داخل این حلقه ای که ایجاد شد اینجا وارد میشیم، اضافه نخ هم پشت بافت، یه نخ بیرون میکشیم. 3 تا حلقه نخ داریم، 2 تا یکی، 2 تا یکی. اولین پایه بلند ما بافته شد، باید 11 تا پایه بلند ببافیم. با این میشه 12 تا، پس الان 10 تا دیگه من باید ببافم. نخ روی قلاب، داخل حلقه، یه نخ بیرون میکشم، 2 تا 2 تا یکی میشه. دوباره نخ روی قلاب، داخل حلقه، نخ بیرون میکشم، 2 تا 2 تا حلقه ها یکی میشه. میبافیم تا 12 تا پایه. 12 پایه با احتساب 3 زنجیره هستش، یعنی میشه 3 زنجیره 11 پایه بلند. همینجا که ببافید مشخصه بافتتون باید کاملا گرد و صاف در بیاد. 2 4 6 8 10 یکی دیگه ببافید. سر سومین زنجیره از ابتدای رج وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، این حلقه نخ رو از این یکی حلقه رد میکنیم. این میشه بست انتهای رج و رج اول ما کامل تموم شد. رج دوم روی هر پایه 2 تا میبافیم، قانون گردبافی پایه بلند. پس اولش میشه 3 تا زنجیره، معادل اولین پایه بلند. همینجا که بست زدیم وارد میشیم و یک پایه بلند دیگه میبافیم. این شد 2 تا. پایه بعدی نخ روی قلاب، وارد گندمی میشیم. ببینید 2 تا حلقه رو گرفتم، نخ رو بیرون میکشم، 2 به 2 حلقه ها بافته میشه. دوباره بعدی همینطور 2 تا 2 تا روی هر پایه بافته میشه. تعداد پایه هامون میشه 24 تا، 2 برابر میشه. میبافم. بافتم، رسیدم به انتهای رج. دوباره سر سومین زنجیره از ابتدای رج بستمون رو میزنیم. این از دایره ما که 24 تا پایه دار. حالا از اینجا به بعد رج سوم به بعد یه قانونی داریم. رج سوم هستیم. ما یه پایه افزایشی الان داریم، یه پایه تکی. خب پایه افزایشی که 2 تا پایه روی یک پایه هستش، تعداد پایه های تکی میشه شماره رج منهای 2. الان رج سوم هستیم. اولین پایه افزایشی میبافیم،
3 منهای 2 1 پایه تکی. پس میشه 3 زنجیره معادل اولین پایه بلند. همینجا که بست آخر رج رو زدیم 1 پایه بلند میبافیم. این شد پایه افزایشیم. درسته؟ روی پایه بعدی 1 پایه بلند میبافیم و این میشه پایه تکی. همین بافت تکرار میشه. 2 تا پایه روی اولین پایه، 1 دومی همینجا، روی بعدی 1 پایه بلند تکی. پس افزایشی تکی، افزایشی تکی، 1 تکی، افزایشی تکی. به این شکل. اولش با 1 پایه بود، شد 2 تا، حالا شد 3 تا. همینطور ادامه پیدا میکنه و این رج تعداد پایه ها میشه 36 پایه. بافتم، دوباره انتهای رج سر سومین زنجیره بستمون رو میزنیم. خب حالا ببینید ما این دایره رو میتونیم همینطور ادامه بدیم. هر چند رجی که دوست داشته باشید میتونید ببافید. کلا همین دایره میتونید تکی استفاده کنید، 2 تا ببافید، روی هم قرار بدید، پای کوتاه بزنید. خیلی مدل‌های مختلفی هستش. اما اینجا من میخوام براتون 2 لایه ببافم. در اصل همین 1 لا رو ادامه میدیم، 2 لایه‌اش میکنیم. نمیخوایم 2 تا ببافیم. خب 1 2 3 4. من 4 رج بافتم. رج 4 رو هم بهتون میگم. ببینید 3 تا زنجیره روی همین پایه 1 پایه بلند. شماره رج 4. 4 منهای 2 2 تا تکی میبافیم و همین بافت تکرار میشه. افزایشی یعنی 2 پایه روی 1 پایه و 2 تای بعدی پایه های تکی بافته میشه، پایه بلند تک. همین بافت ادامه پیدا میکنه، میرسیم انتهای رج و تعداد پایه هامون میشه 48 تا پایه. وقتی برسیم به انتهای رج میخوایم رنگ رو عوض کنیم. ببینید چقدر قشنگ تغییر رنگ ایجاد شده که اصلاً مشخص نیستش. من این بافت رو میشکافم، باید ببافیم اما چون این بافت نمونه است و من میخوام دیگه ادامهش رو برم روی این، چون بافت پایه ها رو یاد گرفتید، اینجا بهتون تغییر رنگ رو میگم. میشکافیم تا پایه آخر از رج قبلی. یعنی وقتی میخوایم آخرین پایه رو ببافیم، نخ میگیریم، پایه بلند رو نیمه میبافیم، مرحله آخرش باقی مونده. نخ رو نگه میدارم و میرم سراغ رنگ دوم. این رنگ دوم. حالا میایم اینجا میذاریمش پشت باف و میگیریمش روی قلاب، از این 2 تا حلقه ردش میکنیم. بست آخر رج رو هم با همین رنگ دوم میزنیم. این 2 تا نخ رو حالا به هم گره میزنیم و رنگ اول رو دیگه قطع میکنیم. من قطع نمی کنم چون این بافت نمونه هستش. ادامه بافت رو با رنگ دوم میگیم. 3 تا زنجیره روی همین پایه 1 پایه بلند میبافیم. رج 4 بودیم، باید 2 تا پایه بلند ببافیم، یعنی 2 تا پایه تکی ببافیم. به این صورت میشه بافتمون. همین بافت رو ادامه میدیم که اینجا برای من روی بافت اصلی پایه افزایشی 3 تا پایه تکی شد، چون که رج 5 هستم. حالا میخوایم بریم ادامهش رو. پس 1 2 3 4 تا با رنگ قرمز بافتم. بستگی به شما داره که چقدر بخواید اسکاچتون بزرگتر باشه. رج بعدی سفید و دوباره اینجا باید رنگ رو عوض کنیم، بریم سراغ رنگ سبز. باز میتونیم یه رج سبز کم رنگ ببافیم و بعدش بریم داخل سبز پررنگ. این تغییرات بستگی به سلیقه شما داره و اصلا شاید دوست داشته باشید که تک رنگ ببافید یا مثلا رنگای دیگه ببافید. دوباره وقتی که میخوایم این 2 تا حلقه رو یکی کنیم، رنگ سبز رو من میگیرم و بست انتهایی رو هم با همین رنگ سبز میزنم. این سبز کم رنگ است. برمیگردم پشت بافت، رنگ سفید رو قطع میکنم، اندازه کرمه. این 2 تا رو به هم گره میزنم و یه نکته ای که هست، نخ سوزنی ابتدا و انتهاش حتما باید سوزونده بشه. میمونه داخل بافت دیگه.
الان رج ششم هستیم. حالا ببینید شما چه رجی هستید. میشه 3 تا زنجیره میخوایم افزایشی ببافیم. یک پایه بلند همینجا بافته میشه. این میشه پایه افزایشی. درسته؟ 6 منهای 2 4 مرتبه باید پایه تکی ببافم. 1 2 3 و 4. همین بافت تکرار میشه. افزایشی یعنی 2 پایه روی 1 پایه و 4 تا پایه تکی. تا انتها می بافیم. تعداد پایه هامون میشه 72 تا پایه. رج قبلی 60 تا بود. این رج میشه 72 تا. و این دیگه آخرین رج از دایره ما هستش. یعنی بزرگی اسکاج ما این اندازه میشه. به همین خاطر گفتم تعداد رج هایی که می بافید بستگی به شما داره. برای من 6 رجه. از اینجا به بعد یک رج ساده بافی داریم و بعد رج هامون کاهشیه که دوباره جمع بشه همین دایره اون طرف شکل بگیره. بافتم بر رسیدن به آخرین پایه. رج بعدی با رنگ سبز پررنگ بافته میشه و دیگه پایه اضافه نمی کنیم. پس این دوتا حلقه رو یکی کردم. میام سر سومین زنجیره بست رو میزنم. رنگ قبلی قطع میشه. ابتدا و انتها رو به هم گره میزنیم و باز سرش رو فندک میزنیم. در میره اگه این کار رو نکنیم. خیلی هم مواظب باشید، خیلی سریع آتیش میگیره، خطرناک. پس 3 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6. رج هفتم دیگه همون 72 تا بافته میشه. 3 تا زنجیره اولین پایه بلند روی هر پایه بلند یک پایه بلند بافته میشه. نخ روی قلاب، روی گندمی نخ رو بیرون میکشیم و میبافیم. تعداد پایه ها همون 72 تا باقی میبافم. برمیگردم. میتونیم همینطوری ساده داشته باشیمش یا اینکه میتونیم با نخ مشکی یه سری خطوط بندازیم روش. یا اگه بخوایم فانتزی کار کنیم حتی میتونیم دور تا دور یک رجو فقط بست بزنیم با نخ مشکی. این هم ایده جالبیه. اما من میخوام همون شبیه تخم هندونه بشه. پس همینجا این کار انجام میدیم. یکی از رج ها رو انتخاب میکنیم. من بین رج دوم و سوم شروع میکنم کوک زدم. ببین از اینجا وارد میشم. نخم یک لاه، نخ معمولیه. این شکل دوباره از این قسمت فقط حواستون باشه باید روی پایه ها برید. اگه ما بینش برید نخا کشیده میشه، یه خطوط خیلی کوچولو میمونه. یک کوک پایین، یکی بالا. ادامه میدیم. میتونیم یک ردیف بزنیم یا روی ردیف بعدی همین کار رو تکرار کنیم. یه ردیف هم بالا کار کردم ما بین خطوط پایین. خوشگل شد. محکم میکنیم نخو قطعش میکنیم و میریم سراغ ادامه بافتمون که باید پایه بلند ببافیم. میبافم. شکافته شد. روی هر پایه یک پایه بلند انتهای رج برمیگردیم. دیگه تمام بافتمون با همین سبز پررنگ بافته میشه. بافتم رسیدم به انتهای رج. ببینید یکم بافتمون جمع شد. خب طبیعیه دیگه چون که داشتیم افزایشی میبافتیم ولی این رج دیگه افزایشی نبافتیم. همون تعداد پایه است و حالا این رجی که میخوایم ببافیم باید کاهشی ببافیم. کاهشی بافتنمون بستش رو بزنم. سر سومین زنجیره بست میزنیم. آخرین رج افزایشی یک پایه افزایشی داشتیم و 4 تا پایه تکی. دقیقاً برعکسش میشه. به جای افزایشی میشه کاهشی
و همون تعداد پایه تکی. پس ببینید الان میخوام اولین پایه کاهشی رو ببافم. 2 تا زنجیره میزنم روی پایه بعدی، یک پایه بلند میبافم. این 2 تا با هم شد کاهشی اول. چرا؟ چون که وقتی برسیم به انتهای رج سر پای بلنده بست رو میزنیم، دیگه به این 2 زنجیره کاری نداریم. 4 تای بعدی تکی بافته میشه. 1 2 3 4. این تکرار اولمونه، تموم شد. میرسیم به تکرارهای بعدی. روی اولین پایه این 2 تا باید کاهشی بافته بشه، 4 تای بعدی تکی. روی پایه اول پایه بلند رو میبافیم ولی یک مرحلهش رو. مرحله دومش رو این 2 تا حلقه رو نگه میداریم، نخ میگیریم، میریم پایه بعدی. پایه بلند رو دوباره میبافیم مرحله اولش. حالا شد 3 تا حلقه. نخ رو میگیریم، به یک باره از 3 تا بیرون میکشیم. این 2 تا با هم یکی شد. یعنی هر تکراری که الان داریم میبافیم یک مرتبه یک پایه کم میشه. 12 مرتبه میبافیم، 12 تا پایه کم میشه و تعداد پایه های ما برای رج بعد میشه 60 تا پایه. 4 تا تکی میبافیم. 1 2 3 و 4. پایه اول پایه بلند نیمه نگه میداریم، میریم بعدی رو میبافیم و این 3 تا حلقه با هم یکی میشه. 4 تا پایه بلند میبافیم. دیگه همینطور تا انتها میبافیم. انتها برمیگردم. و یه نکته دیگه ببینید اینجا الان نگاه که کنید این افزایشی رو میبینید، بعدش بالا سرش دقیقا همینجاست، بالا سرش میفته. رسیدم به انتها. این آخرین پایه هستش. حالا ببینید سر اولین پایه بلند باید بستمون رو بزنیم، به 2 زنجیره دیگه کاری نداریم. دوباره 2 تا زنجیره میزنیم. خب میخوایم رج بعد کاهشیش رو ببافیم دیگه. این شد 2 تا زنجیره روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافیم و باز این 2 تا که بافتیم الان میشه پایه کاهشی اولمون. حالا چند تا باید ببافیم؟ این بار باید 3 تا پایه بلند ببافیم. هر رجی که پیش میریم یک پایه کم میشه. 3 تا پایه بلند از اینجا به بعد تکراره. روی این پایه که پایه کاهشی رج قبل هست یک پایه بلند نیمه میبافیم. دوباره نخ میگیریم، پایه بعدی پایه بلند رو میگیریم، نخ رو میگیریم، میبافیم نصفش رو. 3 تا حلقه با هم یکی میشه. 3 تا پایه بلند تکی میبافیم تا انتها. باز هم 12 تا پایه کم میشه و تعداد پایه هامون میشه 48 تا پایه. پایه بلند نیمه نخ میگیریم، بعدی پایه بلند نیمه یکی میشه و 3 تا پایه بلند میبافیم. 2 3. بافتمون کاملا داره جمع میشه. ببینید به این شکل جمع شده. دوباره رسیدم انتهای رج. بس روی اولین، یادتون باشه این 2 زنجیره نه، اولین پایه بلند باید بست رو بزنیم. دوباره 2 تا زنجیره پایه بعدی پایه بلند میبافیم. این میشه اولین کاهشیمون. این بار میشه 2 تا پایه بلند. پایه های تکیمون میشه 2 تا. 2 تا رو میبافیم. کاهشی باید ببافیم. پایه بلند نیمه، بعدی پایه بلند نیمه، 3 تا نخ رو با هم یکی میکنیم. 2 تا پایه بلند تکی بافته میشه. همین بافت تکرار میشه. کاهشی 2 پایه بلند و تعداد پایه هامون میرسه به 36 تا. 2 تا پایه بلند. برمیگردم. انتهای رج. بس سر اولین پایه بلند 2 تا زنجیره روی پایه بعدی پایه بلند میبافیم. کاهشیمون یک پایه تکی.
دوباره تکرار میشه پایه کاهشی، پایه بلند نیمه، پایه بلند نیمه، این دوتا با هم یکی میشه و بعدش پایه بلند. ادامه میدیم و تعداد پایه هامون اینجا میشه 24 تا پایه. کاهشی پایه تکی. الان رسیدم به آخرین رنج، این حده. خب الان اینجا سر اولین پایه بلند بستمون رو میزنیم و این رنج تمام پایه ها باید یکی بشه. پس 2 تا زنجیره میزنیم، روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافیم و پایه های بعدی، پایه بلند نیمه، بعدی هم نیمه میبافیم و حالا 3 تا حلقه با هم یکی میشه. همین بافت رو تکرار میکنیم. یکم باید تو دستتون بافت رو بچرخونید. 12 مرتبه این کار رو انجام میدیم تا پایه هامون برسه به همون 12 تای اولیه. باز هم یه حفره باز میمونه، اون حفره رو باید با سوزن یا همین قلاب ببندیمش. خیلی باحال شد. مگه میشه باحال نشه؟ مگه میشه اینجا چیزی من ببافم و قشنگ نباشه؟ بافتنی قشنگه. یلدا هم که بدون هندونه نمیشد. کاش مثل یلده های قدیمو داشتیم. دلم تنگ شده، دلم هوای یلده های قدیمو داره. نیست دیگه، اون حالا هوا نیست. اینم آخری. سر اولین پایه بلند بست میزنیم. خب اینجا کامل بافتمون تموم شده. بازش کنم ولی این حفره هستش. خب به این خاطری که ما اونجا 12 تا پایه داشتیم، اما در حقیقت الان اینجا چند تا 24 تا پایه است که یکی شده با هم دیگه. نخ رو بلندتر میگیریم، میکشیمش بیرون، یه ریزه فندک میزنیم فقط به خاطر اینکه نخ رو بلندتر گرفتم، قطع کردیم. خب چون که نخ سوزنیه زیاد روی سوزن نمیاد، سوزنمون باید خیلی حفره درشت باشه، ولی الان بهتون میگم که با قلاب این کار رو انجام بدید. ببینیم ما اینجا گندمی هامون یه حلقه جلویی داره، یه حلقه پشتی. فقط از حلقه های جلویی نخ رو رد میکنیم. از داخل باف دارم میگم، از این سمت وارد حلقه میشم، نخ رو بیرون میکشم. هر 12 تا نخ رو رد میکنیم و بعد میکشیم که بسته بشه. به این شکل. قبل از اینکه بکشیم یه دونه دیگه از اینجا رد میکنیم، اینو میکشیم، میبینید کاملا بسته شد. نخ رو از داخلش رد میکنیم، اضافه نخ رو میبریم داخل، ما بین پایه ها محکمش میکنیم. یه بار دیگه نخ رو قطع میکنیم، میکشیمش داخل و تمام. گوشتش و این هندونه قشنگمون. میتونیم اینجا براش یه زنجیره هم بزنیم، یه چند تا زنجیره بزنید و گره بزنید، یا نخ سر بگیرید زنجیره بزنید.
اینم خوشگل ما هندونه دولایه محکم با دوام. حتی میشه داخلش ابر هم گذاشت. قبل از اینکه بخوایم اون رج آخر رو ببافیم میتونید ابر بذارید و بعد ببندید. ابر رو چند لا کنید بعد بندازید داخلش، خودش باز میشه. تا آموزش دیگر خدا نگهدار. دوستتون دارم خیلی زیاد.